بینندگان محترم باز هم سلام. به قسمت دومی چگونه به سوالات تست سیتیزنشیپ جواب بدهیم خوش آمدید. خب اینجا از سوال 11 هم شروع میکنیم. سوال 11 هم از ما خواسته که Which of these statements about voting in Australian elections is correct؟ کدام یک از این گفته ها در مورد رای دادن انتخابات استرالیا درست است؟ باز هم ما سه جواب داریم. جواب A گفته people are free and safe to vote for any candidate. مردم آزاد و در امن هستند که به هر کاندیدی رای دهند. جواب B گفته voting is by a show of hands. با بالا کردن دست می توان رای داد. جواب C گفته people must write their name on their vote. مردم باید نام خود را در ورقه رای دهی بنویسند. حالا ببینیم که از این سه جواب کدامش درست است. جواب A گفته people are free and safe to vote for any candidate. مردم آزاد و در امن هستند که به هر کاندیدی رای دهد. این جمله درست است. به چه دلیل؟ به خاطر که در استرالیا در اکثر کشورها همین قسم است. مثلا مردم آزاده که به هر کاندیدی که دلش خواست میخواهد رای بدهد. مثلا جبری نیست که به یک کاندید تو باید رای بدهی. پس این جواب کاملا درست است. ببینیم جواب دو چی میگه. Voting is by a show of hands. با دست بالا کردن میتوان رای داد. در استرالیا چنین چیزی وجود ندارد. بخاطر اینکه موقعی که تو رای میدهی باید به محل رای دهی بروی. اونجا مثلا کاغذهای رای دهی وجود دارد یا ورقه رای دهی وجود دارد. اونجا مثلا شما کاندیدی مورد نظر خود انتخاب میکنید و در صندوق رایگیری میاندازید. خب جواب هم اشتباه است. جواب سی گفته people must write their name on their vote. مردم باید نام خود را در ورقه رای دهی بنویسند. این جمله هم کاملا اشتباه است، به خاطری که رایگیری سریه، یعنی هیچ کس نمیفهمه که تو برای کی رای داده. شما همچنین نباید نام خود را در ورقه رای دهی بنویسید. این جمله هم اشتباه است. ما میگیم جواب درست ما جواب A هست. حالا ببینید که درست است یا نه. آره جواب درست ما جواب A هست. سوال دوازدهم از ما خواسته که What happened in Australia on 1st of January 1901؟ در روزی 1 جنوری 1901 در استرالیا چی رخ داد؟ بازم سه جواب داریم. جواب A گفته The Australian Constitution was formed by a referendum. قانون اساسی از طریق رفراندوم یا همه پرسی تغییر کرد. B The Australian Constitution came into effect. قانون اساسی استرالیا به مرحله اجرا گذاشته شد. و جواب C گفته The Australian and New Zealand Army Corps was formed. اردوی مشترک استرالیا و نیوزیلند تشکیل شد. خب اینجا باید به تاریخ دقیق نگاه کنیم. اینجا گفته در همین روزی 1 جنوری 1901 چی اتفاقی در استرالیا افتاده. چی اتفاق افتاده؟ جواب A The Australian Constitution was changed by referendum. جواب اشتباه است. در 1 جنوری 1901 قانون اساسی استرالیا از طریق رفراندوم تغییر نکرد. جواب B گفته The Australian Constitution came into effect. قانون اساسی استرالیا به مرحله اجرا گذاشته شد. خب قانون اساسی استرالیا بعد از اینکه تمام ایالت‌های استرالیا با هم دیگر توافق کردند که یک کشور کامنولث به نام استرالیا تشکیل دهند، در تاریخ 1 جنوری 1901 پیش از این مثلا قانون اساسی تشکیل داد، یعنی تاریخ 1 جنوری 1901 این قانون اساسی به مرحله اجرا گذاشته شد. پس جواب B جواب درست هست. جواب C گفته The Australian and New Zealand Army Corps was formed. اردوی مشترک استرالیا و نیوزیلند تشکیل شد. این جمله اشتباه است. در این تاریخ اردوی مشترک استرالیا و نیوزیلند تشکیل نشد. ما میگیم جواب درست ما جواب B هست. ببینیم که درست هست یا نه. آره جواب درست ما جواب B هست. سوال 13 گفته What is the name of the legal document that sets out the rules for the government of Australia? نامی سند رسمی که مقررات حاکم بر دولت استرالیا را تشکیل می‌دهد چی هست؟ بازم خیلی ماضی باشم، اینجا از سند رسمی یا legal document یادآوری کرده. حالا ببینیم که جوابای ما چی هست. جواب A گفته The Australian Federation، فدراسیون استرالیا.
there would be the Australian Commonwealth or Commonwealth of Australia. جواب سی گفته The Australian Constitution قانون اساسی استرالیا. حالا ببینیم که کدام از این جوابا یکیش درست هست. جواب ما جواب A گفته The Australian Federation یا فدراسیون استرالیا. فدراسیون استرالیا چی هست؟ The Australian Federation در حقیقت این یک پروسس یا پروسه ای بود که توسط آن امی ایالت های استرالیا به هم دیگه یک جای شد و کشور کامنولث یا مشترک منافع استرالیا را ساخت. پس ای یک سند شده نمیتوانه، ای در حقیقت یک پروسه ای و جواب ای ما هم اشتباه است. حالا جواب بی چیه؟ جواب بی گفته در Australian Commonwealth. در حقیقت اینجا گفته که کشور مشترک المنافع استرالیا یا Commonwealth استرالیا، قسمی که گفتم مثلا شش ایالت به هم دیگه یک جا شد و یک کشور مشترک المنافع یا Commonwealth of Australia را ساخت، این هم سند نیست، این جواب هم اشتباه است. جواب سه ببینیم چی هست. The Australian Constitution یا قانون اساسی استرالیا، این جواب درست است به خاطر که قانون اساسی استرالیا یگانه سنده که تمام کارهای دولت استرالیا هسته، بر تمام که مقرراتی حاکم بر دولت استرالیا را تعیین میکند. طوری که قبلا گفتم که در تاریخ 1 جنوری 1901 به مرحله اجرا در آمد و امی چندین کلونی چند ایالت استرالیا به هم دیگر جا شد و کشور تشکیل داد به نام استرالیا، کامنولث استرالیا. پس جواب درست ما جواب سی هست. ببینیم که درست هست یا نه. آره. اوکی. سوال 14 خواسته که What is a referendum؟ referendum یا همه پرسی چیست؟ بازم سه جواب داریم. جواب A گفته A vote to change the government، رایگیری برای تغییر دولت. جواب B گفته A vote to change the Australian Constitution، رایگیری برای تغییر قانون اساسی استرالیا. و C گفته A vote to change the Prime Minister، رایگیری برای تغییر صدر اعظم. خب اینجا رفراندوم یا همه پرسی، در حقیقت رفراندوم یا همه پرسی چی هست؟ ما میدانیم که قانون اساسی استرالیا تنها از طریق رایگیری خاص که به او همه پرسی یا رفراندوم یاد میشه و کس قابل تغییره. در این رفراندوم باید به دو اکثریت نایل شد تا بتوان قانون اساسی را تغییر داد. این به این معنیه که اکثریت رای دهندگان در اکثر ایالات و اکثریت رای دهندگان در سراسر کشور باید به نفع این تغییر رای بدهد. به این میگه رفراندوم. حالا ببینیم که این جواب در کدام از این جواب وجود داره. A. A vote to change the government، رای گیری برای تغییر دولت، این اشتباه هست بخاطر اینکه ما هر 3 سال یک بار انتخابات داریم و رای میدهیم، نماینده پارلمان را انتخاب میکنیم. هر حزبی که بیشترین رای رو گرفت اونا دولت تشکیل میدهد. پس ای جواب اشتباه هست. ما برای تغییر دولت رفراندوم به معنای رایگیری برای تغییر دولت نیست. جواب بی گفت A vote to change the Australian Constitution، رایگیری برای تغییر قانون اساسی استرالیا. جواب ما درست است. طوری قبلا گفتم رفراندوم مثلا اگر بخوای قانون اساسی رو صورت تغییر بدی، یک نوع رفراندوم یا همه پرسی وجود صورت میگیره. اگر رای بیشتر گرفت برای تغییر قانون، که قانون تغییر میکند. اگر رای کمتر گرفت، قانون تغییر نمیکند. پس جواب B ما درست هست. جواب C چی گفته؟ A vote to change the Prime Minister، رایگیری برای تغییر صدر اعظم. در حقیقت ما هیچ تصمیمی یا رایگیری نداریم که چه قسمی پرایم منستر تغییر دهیم، ولی ما رای می دهیم که تا حکومت تغییر دهیم. مثلا به لیبر رای می دهیم تا لیبر برنده شود، یا بر لیبرال رای می دهیم تا لیبرال برنده شود. خب توی مثلا مردم هیچ دستی مستقیم بر تغییر صدر اعظم نداره، بخاطر که هر حزبی که رای بیشتر گرفت برنده شد، اونا مثلا یک نفر بین اون پرایم منستر یا صدر اعظم انتخاب میکنن. خب پس جواب ما هم اشتباه است. رفراندوم به معنای رای گیری برای تغییر صدر اعظم نیست. جواب درست ما جواب B هست. حالا ببینیم درست هست یا نه. آره.
خب سوالی بعدی در مورد سه قوه یا سه پاوری که مثلا در استرالیا و در دورین دولت استرالیا وجود داره سوال کرده. خب اینجا سوال کرده گفته که Which arm of government has the power to interpret and apply laws? کدام قوه حکومتی قدرت تفسیر و اجرای قانون را دارد؟ بازم سه جواب داریم. جواب اول گفته legislative یا قوه مقننه. جواب بی گفته executive یا قوه مجریه. و جوابی سی گفته judicial یا قوه قضاییه. خب اینجا به سوال باید دقیق نگاه کنیم. Which arm of government has the power to interpret and apply the law? کدام قوه حکومتی قدرت تفسیر و اجرای قانون رو دارد؟ حالا ببینیم کدام از این جواب درسته است و چی معنا میده. اینجا جواب ای گفته legislative یا قوه مقننه. قوه مقننه در قدم خود پارلمان است. اینا مثلا قوه مقننه قدرت دارد تا قانون نو بسازه و قانونی که حالا قبلا وجود داشته میتونه اونا را تغییر بده. اینا کسی به این میگه legislative power یا قوه مقننه. خود پارلمان است و پارلمان کسی همون طور که میدونیم متشکل از اعضاییه که توسط مردم انتخاب شده. پس این جواب ای ما اشتباه هست. این قوه مقننه اینا فقط قانون میسازه و قانون تغییر میدهد ولی تفسیر نمیکند. پس این جواب ما اشتباه هست. حالا ببینید که جواب بی چی هست. جواب بی گفته اگزیکیتیف یا قوه مجریه. قوه مجریه اینا قدرت داره تا همین قانونی که ساخته شده اینا را به مرحله عمل بگذاره. مثلا وزیرا، مثلا وزیر ایمیگریشن قانون یک توسط دولت ساخته میشه، این کس مثلا پیاده میکنه، مثلا میگم ما این سال 20,000 مهاجر قبول دارم خونه مو، اگه دولت اگه مثلا اگه پارلمان میگم ما 20,000 نفر قبول دارم این سال، قوه مجریه یا مثلا وزارت مهاجرین اونم 20,000 رو میتونه به استرالیا بیاره و از اون بیشتر نمیده. یعنی مثلا اون چیز قانون یک توسط دولت ساخته شده اینا که به مرحله اجرا میگذره. این جواب هم اشتباه هست بخاطر اینکه اینا قانون تفسیر نه بلکه اینا اگزیکیتیو پاور در حقیقت قانون را تطبیق میکنه. جواب سی قوه قضاییه. اوکی، قوه قضاییه یعنی یک از سه قوه است که قابل اما قدرت داره که قانونی که توسط دولت ساخته میشه اونا کسا تفسیر کنه. مثلا اگر اکثر شما شنیده باشید که مثلا بعض وقتا کسی کدام نفر از ایمیگریشن مثلا رد میشه، اونا میره پیشی قوه قضاییه در دادگاه میره. دادگاه اونا نگاه میکنه که مثلا کدام مشکلی ایجاد داشته در این قانونی که روی از این نفر تطبیق شده. مثلا به چی دلیل مثلا او قانونی که روی این نفر تطبیق شده آیا درست بوده یا نه، آیا کدام دلیلی وجود داره که مثلا این قانون اشتباه باشه. خب اینا کسی در حقیقت تفسیر میکنه او قانونی که توسط دولت ساخته شده. اگر مثلا پیدا کرد که کدام مشکل در قانون وجود داره، پس به خاطر است که کس نفر دوباره میفرستاده مرحله پایین تر و تا دوباره ببینه که باید این مشکلات باید رفع شود. خب پس میگیم جواب درست ما جواب سی هست. آره ببین درست هست یا نه. آره خب سوال 16 گفته which of these is a role of the governor general؟ کدام یک از این جواب ها از وظایف والی کل می باشد؟ باز هم سه جواب داریم. جواب ای گفته the appointment of state premiers، انتصاب سر وزیرهای ایالتی.
جواب بی گفته The signing of bills passed by the Australian Parliament به امضا رساندن لوایحی که پارلمان استرالیا تصویب کرده است. و جواب سی گفته The appointment of the head of state انتصاب رئیس جمهور. خب گورنر جنرال یا والی کل دارای چندین رولی خیلی مهم دارد. حالا ببینیم که کدام از این رول ها در این سه جواب وجود دارد. یک برای شما میگیم که کدام که این وظایف کل کدام رول ها را دارد. خب ببینیم که جواب چی گفته. اینجا گفته The appointment of state premiers یعنی انتصاب سرزیرهای های ایالتی یا پریمیر ها. این جواب کاملا اشتباه هست. همین قسم که مثلا ترک ما میدانیم که مردم مثلا در انتخابات شرکت نرای میده برای انتخابی مثلا استیت الیکشن مثلا هر که هر حزبی که بهشون رای گرفت اونا باز پریمیر انتخاب میکند. جواب کاملا اشتباه هست. باید جواب درست نیست. جواب بی The signing of bills passed by the Australian Parliament با امضا رساندن لوایحی که پارلمان استرالیا تصویب کرده است. جواب درست است بخاطر اینکه The signing of bills passed by the Australian government یکی از وظایف والی کل می باشد. مثلا موقعی که استرالیا یک قانون جدید را می خواهد به تصویب برسانه و پارلمان هم قبول میکنه که باید امی بیل به تصویب برسه. موقعی که از پارلمان قبول شد بعد از او امی بیل یا بیلز یا لوایح کسی باید توسط والی کل یا گورنر جنرال باید امضا شود. خب اینمی جواب بی ما درست است. جواب سی گفته The appointment of the head of state انتصاب رئیس کشور. این هم کاملا اشتباه هست. پس جواب درست ما جواب بی هست. ببینیم که درست هست یا نه. خب وظایف دیگری که والی کل داره برای شما ما خواهیم تشریح بدیم. اگر کتاب چیک توسط امور مهاجرین تهیه کرده اگر خوانده باشید رو برای شما مشخص کرده که وظایفی گورنر جنرال یا وظایفی یا والی کل چی هست. در این کتاب چهار وظیفه اصلی والی کل را تشریح داده. یکیش جواب یکی از وظایف گفتم که امضا کردن لوایحی که پارلمان استرالیا تصویب کرده و وظیفه دیگری والی کل امضای مقررات است. وظیفه دیگرش برگزاری تشریفات رسمیه. وظیفه چهارمش تایید انتصاب دولت استرالیا و وزیرای دولت قاضیای فدرال و دیگر مقامات دولتی می باشد. والی کل همچنین از اختیارات خاص به نام اختیارات محفوظ برخوردار است که تنها در موقع استثنایی از او استفاده می شود. اوکی. سوال ابده. Which of these statements about state governments is correct? کدام یک از این گفته ها در مورد حکومت های ایالتی درست است؟ باز هم سه جواب داریم. جواب ای گفته Each state has its own constitution. هر ایالت قانون اساسی خود را دارد. B. All states have the same constitution. تمام ایالت ها قانون اساسی مشترک دارد. C. The states have no constitution. ایالت ها قانون اساسی ندارد. خب اینجا این سوال در مورد state government است. خب الان ببینیم که از این جواب کدامش درست است. جواب ای گفته Each state has its own constitution. هر ایالت قانون اساسی خود دارد. خود اتن می بدانیم در استرالیا 6 ایالت و 2 ناحیه وجود دارد و هر ایالت قانون اساسی و پارلمان خود را دارد. محل استقرار دولت در ایالت و ناحیه در مرکز آن واقع می باشد. نحوه عمل کردی state government مشابه دولت فدرال استرالیا می باشد و در طور که ما می دانیم در هر ایالت والی نماینده ملکه استرالیا هست. خب پس
پس معلوم شد که جواب درست ما جواب A هست، یعنی هر استیت قانون اساسی خود داره. جواب B، هر استیت all states have the same constitution، تمام ایالت ها قانون اساسی مشترک دارد. این همیش این جواب اشتباه هست. جواب C گفته the states have no constitution، ایالت ها قانون اساسی نداره. این کاملا اشتباهه، در هر ایالت قانون اساسی خود را دارد. خب پس ما میگیم جواب درست ما جوابی A هست. حالا ببینیم درست هست یا نه. آره جواب درست هست. سوال 18 از ما خواسته که What is the name given to the party or coalition parties with the second largest number of members in the House of Representatives؟ اگر تعداد نمایندگان حزب یا ائتلافی از احزاب در مجلس نمایندگان رتبه دوم داشته باشد چی نام دارد؟ باز ما اینجا سه جواب داریم. جواب A گفته the government یا حکومت، جواب B the opposition حزب مخالف، C the senate یا مجلس سنا. حالا ببینیم که از این جواب کدامش درست است. اینجا گفته که مثلا تارکمان بدانیم در پارلمان استرالیا دو حزبی بزرگی وجود داره، هر حزبی که برنده شد اونا حکومت تشکیل میدهد و حزبی که در مقابل وجود دارد اونا در حقیقت حزبی مخالف یاد میشن. حالا ببینیم که از این جواب کدامش دارای حزبی مخالف میباشد. خود آبیم جواب A چی گفته؟ جواب A گفته the government. باز این جواب اشتباه است. اینجا گفته تعدادی نمایندگان حزب یا ائتلاف از حزب در مجلس نمایندگان که رتبه دوم داشته باشد. کسی که رتبه دوم داشته باشد حکومت نیست. کسی که بیشتر نمبر داره، تعداد بیشتر نماینده داره و حکومت تشکیل میده، امو هیز در قطع حکومت تشکیل میده، این بنام گورنمنت یاد میشود. پس این جواب ما اشتباه هست و کسی که رتبه اول داره بنام گورنمنت یاد میشود، نه کسی که رتبه دوم داره. جواب بی گفته the opposition حزب مخالف، این جواب درست است. بطوری که ما میدانیم مثلا این سال 2020 است، تعدادی نمایندگانی لیبر کمتر از تعدادی نمایندگانی لیبرال میباشه، پس لیبرال فعلا حکومت و اپوزیشن کس لیبره. و جواب سی گفته the senate و در سنا، این جمله هم اشتباه هست. اوکی، پس جواب درست ما جواب بی هست. آره سوال 19 What is the name of a proposal to make a law in parliament؟ نام طرح پیشنهادی جهت تدوین قانون در پارلمان چیست؟ باز هم سه جواب داریم. جواب اول گفته رویال اسنت یا توشیه شاهانه، جواب بی بیل یا لایحه، بیلز یا لایحه، جواب سی دیبیت یا مناظره. خب ببینیم که از این سه جواب کدامش درست هست. اینجا گفته نام طرح پیشنهادی یا a proposal to make a law in the parliament. جواب گفته رویال اسنت یا توشیه شاهانه، این جواب کاملا اشتباه. قبلا گفتیم که یک از وظایفی گورنر جنرال میه که موقعی که بیلی که از طریق پارلمان قبول شده یا بیلز یا لایحه که از پارلمان در پارلمان قبول شده او کسه توسط گورنر جنرال کسه ساین میشه، امضا میشه، به او میگه رویل اسن. پس این جواب ما اشتباه هست. جواب بیر ببینیم لایحه یا بیل. خب لایحه یا بیل در قدمو طرح پیشنهادی یک توسط مجلس نمایندگان پیشنهاد شده، اینا میگه ما میخوای اینمی بیل در آینده مثلا قانون شوه، اینا کسی میره مجلس روی زود جرا بحث میکنه. اگر مثلا پارلمان دید که به نفع دولت است مثلا از بیل را قبول میکنه و بعدا مرحله ای که اجرا، خب او میگه بیل. پس جواب درست ما جواب بی هست. به نام تر پیشنهادی که جهتی تدوین قانون در پارلمان است و با اون میگه بیل. سی دیبیت یا مناظره، باز هم بندگی ارتباط داره ولی جواب اشتباه هست. موقعی که بیل در پارلمان میه، نماینده پارلمان سر از بیل هسته مناظره نه، یعنی جر و بحث نه، فایده و ضرر از بیل مثلا میبینه
به زبان ساده ضرر و نفع از این بیل میبینه، بعد از دو تصمیم میگیره، به اون میگه دیبیت. سوخا جواب سی هم اشتباه شد، جواب ای هم اشتباه شد، جواب درست ما بی هست. اوکی، سوال آخری، سوال بیستم، Who maintains peace and order in Australia؟ مسئول برقراری صلح و آرامش در استرالیا کیست؟ باز هم سه جواب داریم. جواب A گفته Public servants یا مامورین دولت. جواب B lawyers یا وکیل ها. جواب C پلیس. خب اینجا خب سوالش خیلی واضح هست که کی میخواهیم مثلا صلح و آرامش در استرالیا برقرار کنه؟ جواب ای گفتم مامورین دولت یا پابلیک سرونت. اشتباه هست، مامورین دولت هیچ کاری به برقرار صلح و امنیت در استرالیا ندارد. جواب بی گفته وکیل ها، وکیل ها هیچ رولی ندارد، وکیل ها وظایف حقوقی اجرا میکنند، هیچ رولی در صلح و آرامش استرالیا ندارد. و جواب آخری ما جواب سیه که جواب درست پلیسه. پلیس در همه جا میبینیم که حاضره موقعی که اکسیدنت میشه یا موقعی کدام تظاهرات میشه یا موقعی کدام جنگ میشه، پلیس همه جا حاضره و اونا همیشه مسئولی برقراری صلح و آرامش در استرالیا هست. پس جواب درست ما جواب سی هست. آره ببین درست هست یا نه. آره خب این قسمتی ویدیو این ویدیو هم به پایان رسید. شما می توانید برای ویدیوهای بیشتر به یوتیوب چنل ما سابسکرایب کنید. نامی چنل ما شما چنل است. شما می توانید این قسمی عضو چنل ما شوید.